پروسه یه 7-8 سالی واقعا زمان برد. یعنی قشنگ 7-8 سال از زندگی من رفت، با اینکه میتونستم خیلی زودتر از اینا جراحی بکنم، تو سن کمتر، مثلا تو سن 18 سالگی اگر من جراحی میکردم، خب طبیعتاً هورمون هایی که داشتم میزدم خیلی بیشتر روی بدن من اثر میذاشت، بیشتر تغییر میکردم، بیشتر نشون میداد هورمونا. ولی خب یه 7-8 سالی سوختیم وسط. 14 سال با زجر و بدبختی و نمیدونم فیلم بازی که فقط نقش بازی میکردم، فقط نقش. اون تو اون اتاق میخوابید، من تو این اتاق. فقط چون زنی بود که درونگرا بود روش نمیشد پدر مادرش بگه. بعد شده بودیم 2 زن توی یه خونه. بعدها دیگه حسم که همونجور که دکتر گفته بود خیلی بیشتر شده بود دیگه. اصلا کلا من لوازم آرایش داشتم، آرایش میکردم، بعد لباسای کوتاه میپوشیدم و این خیلی من خدا رو ناراحت میکرد. من توی رابطه بودم توی اون تایم، حالا اون چندین نفری که حالا بودن، یه 3-4 نفری که بودن، حالا به هر دلیلی کات شد. نمیگم به خاطر صرفاً به خاطر ترنس بودنم، حالا نشد، یکی خواست از ایران بره، نمیدونم یکی خیانت کرد فلان شد. این داستانای این شکلی بود. اون چیز خاصی نیستش، خیلی ربطی به مسئله ترنس بودنم نداشت، خیلی دخیلم نبودن حتی تو این داستان، حتی پیگیر داستانم هم نبودن. فقط میدونستم که من ترنسم و حالا با همدیگه توی رابطه بودیم و خب کات شد. منم که اومده بودم مثلا ازدواج کردم، نیومدم یه گولش بزنم، واقعا اومده بودم به قول معروف ازدواج کنم که زندگی کنم، ولی نمیدونستم، ما رو موقع آگاه نمیکردن. شاید اگر که بود اون موقع، این الان من میرفتم سالهای پیش مثلا جراحی میکردم. و وقتی کسی که جراحی میکنه، ببینین کسی که تو سن 14-15 سالگی اگر بتونه جراحی کنه، یا حالا 18 سالگی، هورمون تراپی زودتر بهش جواب میده، استخوان‌بندیش درشت نمیشه. تو این 8 سال من خیلی تلاش کردم که این باور رو به مادرم بدم که همچین چیزی هست و من هم جزء بشم. به یه جایی رسید که پذیرفت ترنس بودن رو، ولی میگفت حالا من ترنس ها رو پذیرفتم ولی تو ترنس نیستی. حالا من باید اثبات میکردم که من هم هستم و اونجا دیگه جایی بود که من مجبور شدم به قول معروف تیر نهاییه رو بزنم که من مادرم رو بردم انجمن ترنس. تازه آشنا شده بودم با انجمن، دیدم که دارن خب کمک میکنن به بچه ها. یه جلسه بود که بچه ها خانواده هاشون رو می آوردن، مخصوصا اونایی که ناراضی بودن می اومدن که صحبت بکنن که راضی بشن خانواده ها، بفهمن که چقدر آدم های موفق بین ما هستن، ما چقدر نخبه داریم، چقدر مخترع داریم، چقدر بازیکن های تیم ملی داریم. حتی توی بچه های ترنس آدم های موفق کم نیستن. من با تا اینکه دوست منو با انجمن چیز آشنا کرد، با انجمن خودمون آشنا کرد. بعد من رفتم با انجمن، دیدم ای وای همچین چیزی هستش. گفتم من اگر میدونستم اینجوری هست، هیچ وقت نه ازدواجی به وجود میامد نه سربازی من میرفتم، چون میدونستم خب من اخلاقم زنه. هیچ وقت یه زن سربازی نمیرفتن لای اون همه مردا توی یه پادگان بخواد باشه. توی اون جلسه مادرم من وسط جلسه داشت میرفت به خاطر یه مشکلی که پیش اومد، ولی مدیر انجمن رفت دنبالش، گفت من تا با شما صحبت نکنم نمیذارم برید از اینجا. و صحبت کرد، گفتش که خب اون زمان مدیر انجمن ما هم خودش ترنس بود و ازدواج کرده بود با یه ترنس دیگه. و صحبت کرد، گفتش که ببین من خودم عمل کردم، نگران آینده بچه هاتون نباشید. و تمام اینا باعث شد که اون ترسه بریزه و مادرم دیگه پشتم بود، حمایتم داشت میکرد، با هم داشت میمد و من فقط از این ترس داشتم که حالا از این به بعد فامیل رو چی کار کنم. ولی در کمال تعجب متوجه شدم که اتفاقا تمام فامیل، حتی اون کسایی که باشون سالیان سالم به زور ارتباط داریم، کاملا در جریان مسئله من بودن، از طریق حالا پدر بزرگان، مادر بزرگان که هی گفته بودن این ور اون ور، و همشون
کاملا پذیرفته بودم. خیلی واسم این داستان هم قشنگ بود هم عجیب بود. بعدم نه خیلی از بچه‌ها عین ما هستن. 2 خانم استریت کنار من بودن، ازشون خیلی تشکر میکنم و واقعا به من اعتماد به نفس دادن، واقعا نه منو مسخره کردن. این قبل از عمل بود، حتی به من میگفتن که آره عمل کن، مثلا شاید موهام موقع کم پشت‌تر بود، موهات یه وری بریز، این کارو کن اون کارو کن. حالا بعدها به خاطر قرصایی که خوردم، چیزایی کردم، موهام خیلی بهتر و پرتر شد. بعد کاری ندارم تا اینکه پروتز سینه کردم، درد پروتز سینه رو من خیلی کشیدم، اذیت شدم و دوستای خوبی کنارم داشتم. یه سری از بچه‌ها واقعا پول جراحی‌ها رو ندارن بدن. یعنی با اینکه مثلا بیمارستان‌های دولتی ممکنه با بیمه تا 500-600 تومن هم هزینه ها رو چیز بکنه، انجام بده، جراحی رو باش انجام بده، ولی واقعا یه سری از بچه‌ها همون مقدار پول هم ندارن. ارگان بهزیستی به بچه‌های ترنس کمک بکنه، چون واقعا بچه‌هایی که نیاز دارن به این کمک‌ها و اصلا توی دستور کارشون این مسئله هستش، ذکر شده. رفتم بهزیستی و گفتم که من برای این وام اومدم، خیلی رک به من گفتن که نه اصلا همچین چیزی نیست به اون صورت که شما فکر میکنید، نمیشه این مسئله. منم که الان مثلا توی خونه با پدر مادرم دارم زندگی میکنم، حالا منو پذیرفتم فلان، ولی ما داریم بچهای ترنسی رو که طرد شدن، کارتون خوابن، دارن تو خیابون میخوابن. هزینه اونا رو کی میخواد بده؟ کی واسه اونا سرپناه درست میکنه؟ هزینه این حمل واقعا گرونه و دولت اصلا تقبل نمیکنه. اصلا الان هزینه به 100 میلیون تومان رسیده. یه هزینه عمل ساده ها توی ایران 100 میلیون رسیده. اگر اون دکتر بخواد اون عملو خب خیلی خوب مثلا انجام بده، بهش توصیه کنین که خوب انجام بده، میشه رو قیمت 300 میلیون و هیچ وقت دولت ما نمیاد این کار رو بکنه. ای کاش که عمل نکنن بهتره که تا یه عمل ناقص بکنن، این خیلی بهتره. خب چون سالهای سال باید زجر این عمل رو بکشن که هیچ چیز شبیه هیچ چیز نیست. عملش واقعا سخته، برای ما یه مرحله هست، ولی متاسفانه مال من دکتر من چند نیم ماه خراب کرد. مال من 6 مرحله انجام شد. کسی هم من نداشتم که مثلا حتی با من بیمارستان بیاد، همراهی باشه، کسی باشه. همیشه خودم تنهایی میرفتم بیمارستان، عمل میکردم، انگار که مثلا من سرما خوردم، میرفتم بیمارستان، خودم علم شدم میامدم. ترنس‌های مرد 3 مرحله جراحی دارم، من 2 مرحله شو تا الان انجام دادم، هنوز مرحله آخر مونده. مرحله آخر جراحیمون هزینه خیلی زیادی داره و به شدت سخته. این جراحی واقعا سخته، برای خیلی از بچه‌ها دردناک بوده. حتی من تجربه اونو نداشتم، نمیتونم چیزی راجع به اون بگم، ولی اینی که تا الان تجربه کردم، چون دولتی هم انجام دادم، از نظر هزینه به هم فشاری وارد نشد و الان حالا با این که هنوز تکمیل نشده ولی از چیزی که هستم راضیم. یادمه که وقتی عمل کردم، هیچ وقت یادم نمیره، وقتی که دوستم اومد بالای سرم، نمیدونین چجوری داد و بیداد میکردم.
مثلا فلانی من زن شدم، دیدی من زن شدم، رو تخت بیمارستان چقدر شادی میکردم. من زمانی که اولین جراحیمو کردم و به هوش اومدم خوشحال بودم، ولی اینقدر جنگیده بودم براش، یه حالت خنثایی داشتم. میگن خیلی بده اون چیزی که اون لحظه میخوای به دست نیاری بعداً به دستش میاری دی و ذوقشو نداری. یه چیز این شکلی با این که خیلی خوشحال بودم بالاخره رسیدم به اون چیزی که میخوام، ولی اونقدر خوشحالی آنچنانی نه که گفتم خب اینم بالاخره تونستم انجامش بدم، بالاخره شد. یکی این شادی رو یادم نمیره، یکی شادیه که قاضی به من حکم داد که اسمم عوض بشه و گفت تو زن هستی باید اسمتو تغییر بدی و اون توی دادگاه خانواده نبرد بود. ولی زمانی که چنج کردم دیگه کاملا و 100% وارد اون بخش از جامعه شدم و خب یه سری سختی های دیگه ای رو دیدم، حالا از بخش کار کردن، مسئولیت زندگی، اینکه باید مثلا توی زندگی در نقش شوهر باشی. خب تا قبل شما به این چیزا فکر نمی کنی، میگی که من فقط رها بشم و برسم به اون جنسیتی که واقعا باید باشم. اینا تمام مشکلاتیه که بچهای ما دارن و هر روز دغدغه شونه که اگه یکی تو خونه است امنیت جانی داره یا نه. چون ما داریم بچهای ترنسی رو که توسط پدر مادراشون کشته شدن. امنیت جانی داره یا نه، امنیت مالی داره یا نه، امنیت روانی داره یا نه. خب همه اینا برای ما دغدغه است. خیلی از این چیزا برای ما هزینه داره. این هزینه رو ما از کجا باید بیاریم؟ کی بهمون میده؟ ما راحت نمیتونیم کار پیدا کنیم، به خاطر اینکه بچه‌ای که قبل از جراحیشون، قبل از اینکه مدارکشون تغییر بکنه، خب نیاز دارن که پول جمع بکنن برای کل پروسهشون. ما خود پروسه روان درمانی و نمیدونم دادگاهی و اینامون هم کم هزینه نداره.